سلام عزیزم، خوب هستی؟ بابا شما اسم شما چیه؟ خوبه، اسم فاطمه. فاطمه خانم، شما چند سالتونه؟ 88 سال من. آفرین. شعری برای فاطمه می‌دونیم بخونی؟ آره بخون. این دست داخل میره فاطمه گل، سگت ما رو نگیره فاطمه گل. هنی دستم با دست نارسیده، هنی دستم با دست نارسیده، بابا یک شنم از را رسیده. آفرین، مرحبا. شعر بعدی، یک شعر دیگه بخون حالا. سر کوه کلات دلبری من، درخت گلنبات دلبری من، درخت گلنبات میوه کرده، غم دلبر ما را دیوانه کرد. آفرین. بعد فاطمه خانم، شما وقتی بچگیاتون چی بازیایی می‌کردین؟ وقتی به خودی بیایی آره کوچیک بودی چی بازیایی می‌کردی؟ بازی که نمیشه حالا بسای حالا بازی مونه خب بچه چی بازی می‌کردی مثلا؟ بازی یه جوری میکردیم نه بازی مثلا بازی که با بچه دیگه می‌کردی. چی؟ رقص نمیگم، یه چیز دیگه. یادم نیست دیگه، نمیتونم